سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که هر جای دنیا که هستید حالتون خوب و عالی باشه. ما برای اولین بار اومدیم به شهر قدس که یکی از شهرهای استان تهرانه، توی غرب تهران هستش و میخوایم با هم دیگه اینجا رو ببینیم. اینجا هم میدون قدس، یکی از قدیمی ترین و مرکزی ترین قسمت های شهر که کلی مغازه داره، خیلی جای شلوغیه و اینجا رو انتخاب کردیم که با هم دیگه بریم و ببینیم. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. شهر قدس که نام قبل اون قلعه حسن خانه و خیلیا با این نام هنوز این شهر رو میشناسن، حدود 20 کیلومتر از غرب تهران فاصله داره و یکی از شهرهای شلوغ اطراف تهران به حساب میاد. طبق آخرین سرشماری این شهر بین 300 تا 400 هزار نفر جمعیت داره و خیلی کسایی که اینجا زندگی میکنن هم حالا محل کارشون نزدیک به این شهره و یکی از دلایل دیگه‌ش هم اینه که این شهر خیلی از نظر خونه و مسکن قیمت پایینتری نسبت به شهر تهران داره، برای همین خیلیا حالا این شهر رو برای زندگی انتخاب میکنن. من قیمت‌ها رو که نگاه میکردم، قیمت خونه آپارتمان رو که بهتون بگم، حالا با توجه به سن ساختمون و حالا امکاناتی که داره و موقعیت مکانی، قیمت آپارتمان تو این شهر از متری حدود 20 میلیون تومان هست تا 40-45 میلیون تومان که به دلار هم بخوام بگم که مخاطبای خارجی هم متوجه بشن، میشه تقریبا متری 400 دلار تا 800 دلار تقریبا، که نسبت به شهر تهران خب قیمت خیلی پایین تریه.
دوستان و همراهان عزیزمون، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دارید میبینید و از ویدیوها و کانالمون حمایت میکنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و با دیگران هم به اشتراک بذارید. اینم بهتون بگم که ما قابلیت فروشگاه رو هم توی کانالمون باز کردیم و فعال کردیم و اگر توی کشوری هستید که میتونید پرداختی انجام بدین و کالا به دستتون برسه، میتونید برید زیر ویدیو و کالاهایی مثل تیشرت و ماگ و چیزهای دیگر رو انتخاب کنید و بخرید. کلا طراحی‌ها توسط خودمون انجام شده و گفتیم که شاید براتون جالب باشه و بخواین استفاده کنید.
دوستان عزیزم، خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. ممنونیم که مثل همیشه هم ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن شهر قدس یا همون قلعه حسن خان هم لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این شهر قدیمی نزدیک به تهران به ما تو قسمت کامنت ها بدید. براتون هر جایی که هستید آرزوی موفقیت و سلامتی و ثروت داریم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.